ما انسان‌ها از کجا اومدیم؟ آیا ما از میمون‌های آفریقایی تکامل پیدا کردیم؟ پس چرا میمون‌ها میمون باقی موندن؟ اینا سوالاتی هستن که همه ما از خودمون میپرسیم. گاهی اوقات سردرگم میشیم و رهاشون میکنیم. اما بیایید این دفعه به عمق موضوع وارد بشیم و ببینیم علم در این مورد چی به ما میگه. امروز فرگشت انسان در مجامع علمی در حدی مورد قبول و پذیرش واقع شده که اون رو با نظریه گردش زمین به دور خورشید مقایسه میکنن. برای این نظریه شواهد و مدارک بسیاری وجود داره که به 4 بخش تقسیمشون میکنیم: فسیل شناسی، علم ژنتیک، شباهت‌های میان ما و نخستی‌های دیگه و در نهایت اثرات باقی مانده اجداد انسان در خودمون. قبل از کشف و پیشرفت علم ژنتیک، فسیل‌ها مهمترین مدارک علمی در مورد فرگشت انسان بود. مطالعه و پژوهش بر روی اکثر فسیل‌ها و ردپاهای کشف شده حاکی از تغییرات تدریجی نخستی‌هاست. ستون فقرات، لگن، مهره‌های کمر و همچنین پاها به تدریج سازگارتر شدن تا ما بر روی 2 پا راه بریم. یکی دیگه از نتایج فسیلی تغییر اندازه جمجمه هاست که به مرور زمان بزرگتر شدن. تغییر شکل تدریجی دندون‌ها و همچنین دست‌ها هم در فسیل‌ها دیده میشه و همه اینها رو میتونیم ارتباط بدیم به کشفیات و تغییراتی که اجداد ما در خودشون شکل دادن. اما علم ژنتیک انقلابی بزرگ در تایید فرگشت ایجاد کرد. همونطور که میدونید دی ان ای هر کدوم از ما کدی خاص و بی‌نظیر از ما رو تشکیل میده. یک مطالعه بر روی دی ان ای گونه‌های مختلف نشون میده که دی ان ای ما تنها 1.2% با دی ان ای شامپانزه و بونوبوها تفاوت داره و دی ان ای اینسه با دی ان ای گوریل‌ها 1.6% تفاوت دارن. یعنی شامپانزه و بونوبوها به ما شباهت بیشتری دارن تا به گوریل‌ها. حالا بیاید شباهت‌های رفتاری هم بررسی کنیم. برای مثال شامپانزه ها گاهی اوقات بر روی 2 پا راه میرن، گاهی اوقات از ابزارهای طبیعی برای به دست آوردن غذا و شکار استفاده میکنن، روابط اجتماعی قدرتمندی دارن و همچنین حافظه‌ای به مراتب قوی تر از حافظه انسان ها. اما از همه اینها که بگذریم میرسیم به آثار و بقایای فرگشت در خودمون. این بقایا گاهی اوقات به شکل اندام‌های بی استفاده و ضعیف شده و گاهی اوقات هم به صورت بیماری‌های نادر در انسان‌ها دیده میشه. یکی از این بازمانده‌های ژنتیکی دنبالچه است که باقی مانده دم در انسان هاست و شاید براتون عجیب باشه که همه ما در یک بازه زمانی در شکم مادرمون دم داشتیم. گاهی اوقات هم دم به صورت نادر باقی میمونه و برخی افراد با دم متولد میشن. از بازمانده‌های ژنتیکی دیگه میتونیم دندون عقل، پلک سوم و آپانتیز رو نام ببریم که تقریبا بی استفاده شدن و یا کارهای قبلی و مهمشون رو از دست دادن. گاهی اوقات هم بیماری نادری میان انسان‌ها وجود داره به اسم پرمویی که بازمانده اجداد پرموی ماست. اگر همه این شواهد و مدارک رو کنار هم بذاریم که تعدادشون بسیار بسیار بیشتر از چیزیه که ارائه دادیم، به امری قطعی و نظریه‌ای علمی میرسیم. حالا بیایید سوالات مطرح شده رو بررسی کنیم. آیا ما از میمون‌ها تکامل پیدا کردیم؟ اگر از میمون‌ها تکامل پیدا کردیم، پس چرا میمون‌ها هنوز میمون باقی موندن؟ تصور غالبی که وجود داره اینه که اجداد ما زمانی از میمون‌ها جدا شدن و میمون‌ها میمون باقی موندن، در صورتی که میمون‌ها اصلاً گونه‌ای خاص نیستن، بلکه گروهی از گونه‌های مختلف رو شامل میشن که هر کدوم در زمان و شرایط خاصی فرگشت پیدا کردن. ایراد دیگه‌ای که وجود داره اینه که فرگشت باعث کامل شدن و بهتر شدن ساختار جانداران نمیشه، بلکه تغییرات به وجود اومده در اونها رو توضیح میده و اکثر اوقات باعث سازگاری موجودات در شرایطی خاص میشه تا بتونن زنده بمونن. به همین دلیل تکامل نام درستی برای نظریه فرگشت نیست. تا اینجا فهمیدیم که از نظر علمی ما تفاوت چندانی با سایر نخستی‌سانان و جانداران دیگه نداریم. شاید این مهمترین مدرک و دلیل برای پذیرش فرگشت باشه که ما بیش از حد شبیه به موجودات زنده دیگه هستیم. ما مثل همه جانوران قلب داریم، مغز داریم، معده داریم، دست و پا داریم، نیاز به غذا خوردن داریم، تولید مثل میکنیم، جانوری پستاندار هستیم، بچه‌هامون رو بزرگ میکنیم، ازشون محافظت میکنیم و در نهایت هم میمیریم. اما چرا اینقدر خودمون رو متفاوت فرض میکنیم؟ به نظر من این به دلیل اعتقادات و باورهایی که در ما وجود داره و خیلی اوقات این باورها با علم روز تناقض دارن و اینجاست که تصمیم به عهده خودمونه که اعتقاداتمون رو تغییر بدیم و اونها رو با علم سازگار کنیم یا اینکه به باورهامون پایبند باشیم. اگه این ویدیو رو دوست داشتید برای دیگران به اشتراک بذارید و کانال ما رو هم حتما سابسکرایب کنید. اگر ایده، نظر و یا انتقادی دارید در بخش کامنت ها بیان کنید و
چیزی که همیشه باید بگم اینه که یادتون باشه هیچ وقت سوال کردن رو فراموش نکنید.